ماشین دیگه که امروز میخوام بهتون نشون بدم دوربین 220 مدل 102 هستش که این مدل در دو ریل واگونی و ساچمه‌ای عرضه میشه که طول 220 برش کاری رو داره و همچنین دارای نمایشگر زاویه دیجیتال هست این دستگاه که همونطور در تصویر دارید میبینید و چپ و راست این دستگاه 0.45 به صورت دستی هستش و همچنین بالا و پایین اره اصلی هم در تصویر مشاهده که میکنید به صورت دستی هستش. بالا پایین و چپ و راست رفتن خطا هم به صورت دستی هست این دستگاه و نکته جالب‌تر اینه که در این دستگاه هم ما از تکنولوژی به قول معروف ریپنس یا این مدرج استفاده کردیم که باعث میشه دقت کار شما رو برای نیم میلیمتر تا 1 میلیمتر خیلی بالا میبره. همچنین از خطکش آلومینیومی که در تصویر دارید میبینید به طول 1.70 بهره میبره که به صورت مجموع با خطکش مخفیش تا طول 3.10 رو برای شما میتونه بزنه. در کل استقبال خیلی زیادی شده به دلیل کم حجم بودنش و همچنین بسیار پر عرض و تقاضا بودنش به دلیل داشتن موتور تکفاز شرکتی با توان 5.5 اسب که بسیار موتور پرقدرتی داره و توانایی برشکاری بسیار بالایی رو شما میتونید از این ماشین استفاده کنید و بهره ببرید.